بس توبه بکنه. هر روز از رسول صلی الله علیه وسلم یک مرد آمد در حالتی که روحاش میکرد و سراش میزد و داد و فریاد میکرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نشسته بودن، همیشه روپروی پیغمبر گفت این محمد، این محمد، کجا است محمد، کی است محمد؟ گفته داد و فریاد کرده آمد رو آمد. اصحاب کرام در اطراف رسول نشسته بودن، که شما تعجب کردن این مرد چی در دارد داد و فریاد میکنه. رسول اشاره کردن که ببینید چی میگه. وقتی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او را پیشگیر کرد، گفت چی در داری برادر خدر؟ گفت محمد کدامیته؟ گفتم اونجا ششتگی است. گفت رسول صلی الله علیه وسلم گفت من به شما کار ندارم، به ایشان کار دارم، برای شما کاری ندارم. رحمه باز کنی. گفت پیش من میرم. رحش باز کردن. رسول صلی الله علیه وسلم رو پروی پیغمبر تا آمد راست ایستاد، دستاش پیش بر گرفت. مردی بدکار، او زمان پیغمبر مردهای بدکارش هم خوشقدر بودن. آمد دست پیش بر گرفت، راست ایستاد. گفت یا رسول الله جنایت عظیمی کردم، خانم سوخت، قیامتم تباه و ویران شد، هر چیزی داشتم از دست رفت. چی کار کنم؟ چی توصیه میتی برای من؟ چی نصیحت میتی برای من؟ من چیکار کردم در کار است که رضای خدا را به دست بیارم؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم زار و ناله این پسر بچه را دید که چی جنایت کردی؟ گفت که نمیتونم گپ کنم، دهنم پیش نمیرم یا رسول الله. گفت گپ زن، من رحمت للعالمین هستم، الان تو گفتی من دعا میکنم خدا گناه تا میبخشد. گفت نمیتونم یا رسول الله. گفت گناه تو از بین است یا زمین؟ گفت گناه ما یا رسول الله. پیامبر باز پرسید گناه تو از بین است یا آسمان؟ گفت گناه ما یا رسول الله از آسمان از بین تر است. گفت گناه تو از بین است یا عرش خدا؟ گفت گناه ما یا رسول الله. گفت گناه تو از بین است یا اینکه زمین و آسمان؟ گفت گناه من. هر چیزی که رسول الله میگفت گناه من، گناه من، گناه من. گناه از بین بود، خیلی گناهی کبیره. پیامبر صلی الله علیه و آله گفت اظهار کن چی گناه داری؟ گفت میترسم. چیکارت کنیم نباشم؟ گفت اندک مرا مهلت بده یا رسول الله، کمتر سکینه و آرامشی را چهره مبارک را تماشا کنم و وهم از دلم برود. با تماشای چهره مبارک من میگم چیکار کردم. اندکی مهلتش دارد. گفت ایها الشاب قل، بگو ای جوان بگو چیکار کردی؟ یک زن دوست می‌داشتم، یک دختر دوست می‌داشتم، مثل بعضی بچه‌های ما دوست داری میکنن. دوست می‌داشتم و با او علا میکردم، با او سخن. در کلام عرب منشه زنا را از یک چی میگیرن، میگه زنا از کجا سرچشمه میگیرن؟ اول علا شروع میشه. همین تلفن هایی که در دست داره، یه نمره هوایی اگر بزن یک کس میبردارش، یا یه نمره همی هوایی بزن یک کس هست که میبردارش. مرد از زن است. عرب میگه اول کلام، اول علا میشه، ثم السلام، بعد چند وقت علا بس میشه سلام، بعد الجماع، بعد علا سلام شروع، بعد سلام چی جماع شروع میشه. پس زنا منتشر شد. بنابراین راست گفت که گناهی وزمینه دارم. یک زن دوست می‌داشتم، گفت یا رسول الله شهوت زوری کرد. گفت با ایشان یک روز ملاقات شدم، گفت با همون زنا کردم. زنا کرد. چند مدت دیگر این زن ندیدم، گفت زنای کرده من در این زنک حمل پیدا شد، حامله شد. 9 ماه کامل شد این زن که حامله شد. کلان شدن گرفت، قریب تولد آمد دعوا کرد مرده که تو زنا کردی، این حمل است گفت. و گفت به خاطر شرمنده نشین گفته زنک گفتیم که تولد کن. تولد کرد کودک من به سنگ زدم و کشتم. گفت اینم گفت چیزی ما را همون
وسوسه ما را سکینه نداد، آرامش نداد. بعد اون جسد یعنی کشته کودک که من بسام دادم مجر کرده بودم میره سوزاندیمش گفت. سوزاندیم خاکستری او را در دریا بردیم. ما گفتیم که سیر به همین پوشیده شود. رسول الله صلی الله علیه وسلم که تماشاش کرد شده این بچه که رو پاره پیغمبر گفتاد است. عرق از جبین رسول الله چنان ریخت که عرقهای کلان کلان بدن رسول الله صلی الله علیه وسلم لرزه گرفت. اصحاب همه گریستند، ناله کردند، داد و فریاد صحابه ها بلند شد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چشما را پوشید، اشاره کرد که برو گم شو باید. برو بدبخت گفت که الان حاضر خدا اگر از آسمان برای تر نابود کردن و هلاک کردن یک چراغ که بزند، یک بلای بفرستد، همین مردم همش دلای تو میلرزند. برو دهشت مردم آلوده نکن، چیزی که میشه بلایی که با بلاد بیاد خودت بیای گفت این مردم آزار نده. برای که جنگل در گرفت خوشگل‌تر همه میسوزد. بلا آمد، نگاه کنید، بلا آمد، ویروس آمد، همه را گرفت. بهترین علما و قاری ها را برد، بهترین دانشمندا و فضلا را از بین برد. اگرچه این بلا برای کافرها و یهودی ها و مسیحی ها آمدگی بود، دشمنای خدا این ویروس آمده بود، لیکن گفتم که جنگل در گرفت. شما بعضی حالات توسط شبکه‌های اجتماعی اینترنتی و تلویزیونی و محرم‌ها اگر ببینه جنگل ها در روسیه در میگیره صدها هزار گکتر میسوزه، هر یک ارچه و چناری تر در فلک سر در فلک میسوزه چپا میشه. علاوه است میسوزه. پیامبر صلی الله علیه و آله برو. این بچه ناامید شد، برو آمد رفت، گفت کارم تمام شده است. وقتی رحمت للعالمین رسول الله من گفت که برو کارو تمام شده، کاری من تمام شده است. با مجردی برو آمدن جبرئیل امین آمد پیکی وحی. این بچه برو آمد از در، جبرئیل امین آمد گفت یا رسول الله خدا با تو سلام گفت. بعد از سلام گفت که بخشیدن گناهی بنده در اختیار محمد یا در اختیار خدا؟ در اختیار کیه؟ گفت اتاب کرد. رسول الله گفتم در اختیار الله است. گناه باید محمد صلی الله علیه و سلم محاکمه کند یا که الله؟ گفتم الله محاکمه میکند. پس چرا این بنده خدا را ناامید کردی؟ مگر نمیدونی خدا گفت قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. نفهمیدی این آیت به شما نازل نشده بود؟ آره. چی است که جبرئیل گفت یا رسول الله وقت شما میگویی مردک میگفت که گناهی ما از بین است، شما هر چیز را قیاس میکرد میگفت گناهی ما از بین است، از زمینم گناهی ما از بین است، از آسمانم گناهی ما، حتی الله محفوظ، حتی از عرش الهی. پس آخر همین بچه را پرسید که گناهی تو از بین است یا که رحمت خدا؟ این مرد جنایتکار و رحمت خدا اصلا از بین تر است. گفت یا رسول الله شما نفهمیده که این بچه گفت جنایتکار گفت که رحمت خدا از همه از بین تر است؟ گفت فهمیدم. چرا ناامیدش کردی؟ چرا این بچه را از در خانه خدا ناامید بیرونش کردی؟ گفت محمد جان من گفت صلی الله علیه وسلم وقتی شما میگفته که گناهی تو از نفس یا زمین میگفت گناهی من، گناهی تو از روی آسمان میگفت گناهی من، ما 7 طبقه آسمان ملائکه هاش با سرداری من توجه داشتیم، تماشا داشتیم این منظره را. ما خیال کردیم که این یگان رکعت نماز قضا کرده ایم. شما توجه کرده وزنی سخن حدیثه. ما خیال کردیم که ملائکه ها که این یگان رکعت نماز قضا کرده است. مضمون حدیث یک انسان زنا میکند، زنای از همسرش تولد میکند و او را گشترکه میکشد، او را میسوزاند، خاکسترش در دریا میپرتاید، گناهش از یک رکعت نماز قضا کردن وزنی‌تر است. این مردم بالکلیه نماز نمیخونند. این مردم در تگاه دیوارا میشینند، از آن میشن مسجد نمیبیرند. این مردم شبها روزها در خانه ها خوابند، پروای نماز نیست. در خانه هر یک تا من و شما برادرای عزیز مسلمان
4 تا 5 تا 3 تا 2 تا مرد زن بچه دختر کیرین نبودگیش تا 2 تا 3 تا بینمازه نبودگیش تا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا بینمازه ببین یک رکعت نماز قضا کردنش گناهش بالاتر از کی باشه پس الله میگه من گناهی را میبخشم علیمی مرده که زنا کرده است توبه بکنه والله گناهش میبخشد اما گناه بی نماز نمیبخشد گناه چی؟ بی نماز نمیبخشد به این خاطر در اینجا حدیث رسول صلی الله علیه و آله میگه که شما مصیبت و بلا تو که آمد از خدا مرگ نخواهید هیچ وقت آرزوی مرگ نکنید بگه خدا عمر شما را دراز کنه اگر مرد صالحی دراز کند با عمر دراز عبادت خدا کن لیکن اگر گناهکاری بعد گناه خواهی نخواهی تو توبه میکنی ذره ایمان اگر در بدن باشه توبه میکنی توبه نمیکند از گناه کسی که او ایمان ندارد به خدا و پیغمبر او از خدا و پیغمبر نمیترسد دیگه او بی‌پروا است گناه هم میکند تکبرانه در توبه کردن هم دیگه تکبر میکند یعنی این از همه بدتر است بنابراین لحاظ کی است در بین من و شما میگه من گناه ندارم هر کسی در دنیا بگه گناه ندارم احمقه هر کسی بگه من گناه ندارم احمقه این مردمی که 50 رفتن 80 رفتن 90 رفتن 100 رفتن 50 سال قبلش یک بار ورق بزن این دیگه احمقتر دیگه کسی نیست 50 سال عمر قبلیش ورق بزن این حرامتر کسی نیست از این ملحدتر و فاسقتر و فاجرتر و منافقتر کسی نیست به 2 روز نماز خواندن تو یا یک بار حج رفتن آمدن خری عیسی رفت مکه مدینه آمد همون خری قدیمه خر آدم نمیشه هو حمار خیز است گرگ است سگ است مگر او آدم میشه نه حسن بصری رضی الله عنه به پیش حرم بیت الله میگذشت اولیای متقدمین حسن بصری امام است امام المسلمین مردم در حرم بیت الله طواف خانه کعبه میکردن مریدا دیدن که حسن بصری در اون حرم بیت الله نمیدره همه میگذره میره یکی از مریدای عاشق و مخلص و محب و محبوب استاد بزرگوار پیر بزرگوار آخی مردم لبیک اللهم لبیک گفت داد و فریاد رساندند این مردم گرد شمع توحید الهی چون پروانه چرخ دستن چرا شما نمیدرایه وقتی طواف است بیه طواف قدوم است یا طواف وداع است نمیدرایه مرید به اشاره کرد که بیرون برو مرید اشاره کرد که بیرون برو از حرم بیت الله مرید دویده برآمد پیش حضرت حسن بصری زیارت کرد نمیدرایی انگشتا شریک کرد حسن گو اهمی بین انگشته های من نگاه کن در درون حرم بیت الله چی میبینی؟ نگاه کرد که فقط خوک دید خر، خیز، گرگ در رنده ها را دید گرد خانه کعبه طواف میکردن گفت دیدی من چی خیلی درم قطع همه حیوان ها در اینجا طواف کنم حاجیان اکثر حاجیان از پل حرم رفتن اکثر حاجی برای عنوان رفتن اکثر حاجی برای حاجی شانگو روت سیاه کردی برای حاجی حج عنوان نیست پرسیدن علمای دنیا را کی را حاجی گفته میشه گفتن هیچ کس حاجی عنوان نیست که مردم بگته یا آدم اگر نامش حاجی عبدالله باشه اگر عبداللهش بگن میگه خفه نشود نامی تو عبدالله حاجی عبدالله نیستی حاجی عبدالله را الله در قیامت بگه حاجگی عنوان است که پروردگار میتیتن بگه که حاجی عبدالله پیش ما بیا انو حالت فخر میکنم خدا حاجت نفسده این معلومش که حجت قبول شده است حاجگی عنوان نیست ای بوی حاجگی نشد